اینم از خزانه مونا. اینو ببین. وای چقدر نازه. کتاباتم که همش پخش و پلاست. این چیزا رو از کجا پیدا میکنی؟ فقط جمع میکنم. اینو ببین. این خیلی قشنگه. خوبه؟ اون طلاییشو ببین. کیف پول شاهمیر چرا اینجا؟ شب تو ماشین جا گذاشته بود. منم یادم رفت بهت بگم. وقتی بهم زنگ زدی هم فراموش کردم. پس بدون کیف پولش رفته لاهور؟ خب آره، شاهمیر بهم زنگ زد و گفت فکر کنم با یه دوستش رفته و با اون هماهنگ میکنه. بعد که برگشت میاد دنبالش. حالا که تو اومدی با خودت ببرش. من چرا ببرم؟ خودش بیاد ببره. میبینی؟ من دیشب باهاش حرف زدم ولی چیزی به هم نگفت. اگه میگفت کیفشو جا گذاشته اینجوری تعجب نمی کردم. تو یه جوری به من نگاه کردی انگار من دزدم و کیف شاهمیر رو دزدیدم. مونا این چه حرفیه؟ چرا کیفشو بدزدی؟ هنوز زود باش، دیر میشه ها. نمیخوای بری آرایشگاه؟ آره پس یه چیزی نشون بدین که رنگ آبی هم توش باشه. تو این هست، ببین.